تصور کن یه آدم معمولی که نه کلاسی رفته، نه حتی یه روز تمرین کرده. یه روز اتفاقی عجیب براش میافته. با یه تصادف اتومبیل یا ضربه‌ای به سرش یا حتی برخورد یک سائق بیهوش میشه. ولی وقتی به هوش میاد، متوجه میشه چیزی درونش روشن شده. چیزی که زندگیشو مثل یه زلزله تکون میده. انگشتاش با مهارت روی کلیدهای پیانو حرکت میکنن و به زیبایی مینوازن. یا ذهنش شروع به حل کردن معادلات پیچیده‌ای میکنه که قبل از این از دیدنشونم دچار سرگیجه میشد. یا اینکه مثل یه تقویم زنده همه ی جزئیات و وقایع روزها رو در هر تاریخی کامل و دقیق به یاد میاره. ولی این توانایی از کجا میاد؟ آیا همیشه یه گوشه‌ای توی مغز پنهون و خاموش بوده؟ یعنی مغز ما میتونه یه انبار بزرگ از مهارت‌ها و قدرت‌های مخفی باشه؟ یا اینکه مغز فقط یه آنتنه که وقتی فیلتراش به خاطر یه ضربه خاموش میشن، شروع میکنه به گرفتن سیگنالایی از جایی فراتر، جایی که قبل‌تر راهش بسته بوده؟ این سوالها ساده نیستن، اما زندگی کسایی که چنین تجربه‌ای داشتن نشون میده که این موضوع نه خیاله و نه داستان علمی تخیلیه. این اتفاق بارها توی زندگی افراد مختلف افتاده و یکی از اونها درک آماتو بود. مردی با یک زندگی ساده و کاملا معمولی، اما یک روز اتفاقی خارق‌العاده همه چیز رو تغییر داد. اون این تغییر شگفت‌انگیز رو اینطور شرح میده: هیچ وقت پیانو رو لمس نکرده بودم. من یه بچه کاملا معمولی بودم. مثل بقیه پسرا بیسبال بازی میکردم. دنبال دخترا میرفتم. تا اینکه 9 سال و نیم پیش وقتی برای گرفتن توپ فوتبال شیرجه زدم توی استخر، سرم محکم به قسمت کم عمق خورد، ولی بیهوش نشدم. وقتی از بیمارستان برگشتم 5 روز کامل خوابیدم. روز 5 بیدار شدم و بی اختیار رفتم سمت پیانو. پیانو پر از غبار بود. من پیانو بلد نبودم. فقط دوست داشتم چند تا کلید رو امتحان کنم. ولی همون لحظه دستهام شروع کردن به حرکت. انگار خودشون مغز داشتن یا به تسخیر در اومده باشن. موسیقی از زیر انگشتام جاری شد. نه تمرین کرده بودم، نه آمادگی داشتم. به همین سادگی شروع شد. حتی یادم نمیاد که شوکه شده باشم. فقط حس کردم یه اتفاق عمیق در حال وقوعه. از اون روز توی ذهنم مربع‌های نورانی میبینم. این مربع‌ها از چپ به راست حرکت میکنن. هر کدوم پر از نوت‌های موسیقی هستن. اونا به انگشتام میگن کجا باید برن. من حتی نمیدونم اسم اون آکوردها چیه، ولی وقتی توی مربع باشه دقیق همون آکورد رو میزنم. این یک هدیه است، اما یه روی تاریک هم داره. از زمان حادثه میگرن‌های وحشتناک دارم. گاهی شنواییم ضعیف میشه، حافظم از دست میره، نور و صدا آزارم میده. بارها از حال رفتم. یه بار افتادم زمین، خون از بینیم جاری شد. گاهی سردردهام اونقدر شدید میشن که فقط میخوام همه چیز تموم بشه. ولی موسیقی هیچ وقت خاموش نمیشه. 24 ساعت شبانه روز. حتی وقتی خوابم. انگار یک جریان بیپایان موسیقی به مغزم وصل شده. پزشک‌ها گفتن داروی ضد تشنج بخورم. اما نه. چرا باید چیزی مصرف کنم که ممکنه این هدیه رو ضعیف کنه یا حتی از بین ببره؟ من حاضر نیستم این ریسک رو انجام بدم. به نظرم توانایی من میخواد همه رو وادار کنه دوباره فکر کنن که واقعاً چه چیزهایی ممکنه. دانشمندا برای این اتفاق یه اسم گذاشتن: نبوغ اکتسابی. یعنی مغز میتونه با یه ضربه یا شوک قفل بعضی درهاشو باز کنه. ولی سوال اینه:
چرا این درها اصلاً بسته بودن؟ مگه نه اینکه مغز همیشه دنبال بیشترین تواناییه؟ شاید واقعاً برای محافظت ماست. مثل یه فیلتری که نمیذاره همه چی با هم سرازیر شه. فکر کن مغز شبیه یه رادیو باشه. بیشتر وقتا روی یه موج ثابت قفل شده. حالا یه ضربه میاد، اون قفل میشکنه و یهو موجهای دیگر رو هم میگیره. بعضی وقتا این موجهای موسیقی نابغه وار میشن، ولی با خودشون صدای نویز و هم میارن. میگرن، نورآزاری، شنوایی حساس. یه آزمایش جالبم هست. دانشمندا اومدن با یه دستگاه بخشایی از مغز رو موقتی خاموش کردن. فقط چند دقیقه. و همون موقع آدمایی که هیچ استعدادی تو طراحی یا محاسبه نداشتن تونستن طرح‌های دقیقی بکشن یا جوابای عجیب بدن. یعنی قدرتشون از قبل اونجا بوده، فقط دسترسی نداشتن. حالا میشه پرسید اگه این توانایی‌ها واقعاً توی همه ما هست، چرا فقط وقتی یه ضربه میخوریم یا یه حادثه میشه ظاهر میشن؟ آیا راهی هست که بدون درد و آسیب این درها رو باز کنیم؟ این پرسش‌ها بی جواب موندن. اما ماجرای بعدی سرنخ دیگه ای میده. سرنخی که با یک صاعقه شروع شد. تونی سیکوریا یه پزشک ارتوپد بود. مردی معمولی با زندگی روزمره ساده و هیچ نسبتی با موسیقی نداشت. سال 1994 کنار یه تلفن عمومی ایستاده بود و با مادرش حرف میزد. همون لحظه رعد و برق شدیدی زد و صاعقه مستقیم بهش برخورد کرد. تونی میگه یه لحظه احساس کردم از بدنم جدا شدم. از بالا میدیدم که روی زمین افتاده بودم. فکر کردم همه چیز تموم شده. اما بعد برگشتم. بعد از اون حادثه یه شعله عجیب درونش روشن شد. میگه تمام وجودم پر از عشق به موسیقی شد. شب و روز پیانو میخواستم. ملودی هایی رو میشنیدم که توی ذهنم میجوشیدن و میخواستن اجرا بشن. قبل از اون هیچ وقت پشت پیانو ننشسته بود. ولی از همون روز دیگه هیچ چیز براش مهمتر از موسیقی نبود. کتاب‌های موسیقی خرید، شروع کرد به تمرین و با وجود کار پزشکی ساعتها پای پیانو می نشست. سالها طول کشید. تونی میگه 12 سال تمرین کردم تا بالاخره تونستم اون چیزی رو که درونم جریان داشت روی پیانو اجرا کنم. و نتیجه قطعه‌ای بود به اسم فانتزی رعد و برق. آهنگی طولانی در 3 بخش، زاده همون روزی که ساعده مسیر زندگیشو برای همیشه عوض کرد. داستان تونی فقط یه اجرای موسیقی نیست. پشتش یه معمای بزرگه. چطور ممکنه برخورد یه صاعقه کسی رو از یه پزشک معمولی تبدیل کنه به آهنگساز؟ یکی از توضیح‌ها اینه که برق صاعقه شبکه‌های خاموش مغز رو مثل یک کلید روشن کرده. انگار توی سر ما مسیرایی هست که سالها بستن و یه شوک بزرگ میتونه قفلشون رو باز کنه. یه دیدگاه دیگه میگه مغز بیشتر شبیه یه رادیوی پیچیده است. صاعقه مثل این بوده که موج رو از یه فرکانس به فرکانس دیگه ببره. بعد از اون حادثه تونی مدام ملودی هایی میشنید که انگار از جای دیگه وارد ذهنش میشدن و سالها بعد بالاخره روی پیانو جاری شدن. ولی پرسش مهم همونجاست. اون موسیقی از کجا اومده بود؟ از خودش، از بیرون یا ترکیبی از هر دو؟ برای درک بهترش میشه به تجربه‌ای ساده فکر کرد. هممون گاهی یه ملودی توی ذهنمون گیر میکنه. ولی توی بیشتر آدما بعد از چند دقیقه محو میشه. برای تونی اون ملودی هیچ وقت نرفت.
شد یه آتیش دائمی که خاموش نمیشد. برخی پژوهشگرها معتقدن مغز اون لحظه دوباره سیمکشی شده. بعضی ها هم پا رو فراتر میذارن و میگن موضوع فقط نورون ها نیست. مغز مثل یه آنتنه و وقتی شرایط خاصی پیش بیاد میتونه موجهایی رو بگیره که قبلتر براش بسته بودن. اینجا سوال اصلی پیش میاد. اگه صاعقه تونسته چنین دریچه‌ای رو باز کنه، آیا واقعاً همه ما توی مغزمون چنین درهایی رو داریم؟ و اگر داریم، آیا راهی هست که بدون خطر مرگبار کلیدشون رو پیدا کنیم؟ برای پیدا کردن جواب، محقق‌ها سراغ مغز رفتن. واقعاً اون لحظه چه اتفاقی میفته؟ یکی از توضیح‌ها به انعطاف پذیری مغز برمیگرده. مغز رو میشه مثل یه شبکه بزرگ از جاده ها دید. وقتی مسیر اصلی بسته میشه، ترافیک به مسیرهای فرعی میریزه. همون مسیرهایی که قبلاً خاموش و بی استفاده بودن. برای همین وقتی ضربه یا شوک وارد میشه، بخشای دیگه فعال میشن و توانایی‌هایی ظاهر میشن که قبلش دیده نمیشدن. این فقط یه فرضیه نیست. توی تصویر برداری‌های مغزی نشون دادن وقتی نابغه‌های اکتسابی در حال نواختن یا حل مثلاً 10 ناحیه تازه همزمان روشن میشن. یعنی مهارت‌ها از هیچ جا خلق نمیشن، بلکه از شبکه‌هایی میان که همیشه اونجا بودن ولی ساکت. اما همینجا یه پرسش تازه شکل میگیره. اگر این شبکه‌ها همیشه وجود دارن، چرا خاموش میمونن؟ یه احتمال اینه که مغز مثل یه فیلتر محافظ عمل میکنه. اگه همه چی همزمان وارد بشه، ذهن از شدت اطلاعات منفجر میشه. درک آماتو هم میگفت مدام مربع‌های نورانی میبینه و گاهی این تجربه براش طاقت فرسا میشه. پس شاید مغز برای حفظ تعادل بیشتر این درها رو بسته نگه می‌داره. اما این پایان ماجرا نیست. یه گروه دیگه آزمایشی عجیب انجام دادن. با تحریک مغناطیسی برای چند دقیقه بخش‌هایی از مغز رو خاموش کردن. نتیجه؟ آدم‌هایی که هیچ استعدادی در طراحی نداشتن، ناگهان تونستن شکل‌های پیچیده و دقیق بکشن. این یعنی چی؟ یعنی این ظرفیت‌ها در همه ما هست، فقط پشت پرده پنهان شدن. پس تا اینجا یه جواب روشن داریم. آره، مغز ما واقعاً پر از توانایی‌های خاموشه، ولی باز پرسش بزرگتر باقیه. آیا میشه روزی بدون ضربه و بدون شوک این فیلترها رو به شکل ایمن کنار زد؟ آیا میشه کلید این درها رو پیدا کرد بدون اینکه بهای سنگینی پرداخت کنیم؟ برای نزدیکتر شدن به جواب باید سراغ داستان پسری بریم. پسری که یک توپ بیسبال به سرش خورد و از اون لحظه دیگه هیچ تاریخی رو فراموش نکرد. تابستان 1979 بود. اورلاندوی 10 ساله توی زمین بازی بیسبال مشغول دویدن دنبال توپ بود. یه دفعه توپ محکم خورد به سمت چپ سرش. کمی گیج شد. سرش درد گرفت. اما فکر می‌کرد مثل هر ضربه دیگه است و زود خوب میشه. اما از همون روز همه چیز تغییر کرد. اورلاندو میگه از اون موقع هر تاریخی رو از سال 1979 به بعد بهم بگید، میتونم دقیق بگم چه روزی از هفته بوده. یه جور تقویم زنده شده بود. مثلا میگفت 30 ژوئن 1992 سه‌شنبه، 18 سپتامبر 1984 سه‌شنبه، 21 می 1980 چهارشنبه. و عجیبتر این که حتی وضعیت آب و هوای اون روزها رو هم به خاطر داشت. مثلا می گفت 2 مارس 1980 یک شنبه بود. اون روز برف بارید.
اما نکته عجیب اینجاست. برای تاریخ‌های قبل از اون حادثه هیچ توانایی خاصی نداشت. انگار همه چیز دقیقاً از لحظه برخورد توپ شروع شده بود. این پدیده توجه دانشمندا رو جلب کرد. وقتی اورلاندو رو توی دستگاه FMRI گذاشتن، دیدن بیش از 60 بخش مختلف مغزش همزمان فعال میشن. 26 بخش در نیمکره راست، 35 بخش در نیمکره چپ و حتی قسمت‌هایی از سیستم لیمبیک که مربوط به احساساته. نتیجه واضح بود. اورلاندو فقط از حافظه ساده استفاده نمی کرد. مغزش مثل یه ماشین محاسباتی عمل می کرد. الگویی پنهان رو دنبال می کرد که بقیه ما دسترسی بهش نداریم. یکی از پژوهشگرا گفت اورلاندو تونسته به بخش ناخودآگاه محاسباتی مغزش دسترسی پیدا کنه. بخشی که احتمالاً در همه ما هست ولی معمولاً خاموش میمونه. این یافته یه چیز روشن و ثابت میکنه. استعدادهای عجیب و نبوغ ناگهانی نه خیالن و نه افسانه. اما پرسش‌های تازه‌ای سربلند میکنن. اگه همه ما چنین ظرفیت‌هایی داریم، چرا فقط با یک ضربه یا حادثه بیدار میشن؟ آیا مغز خودش به عمد این درها رو بسته؟ چون باز شدنشون میتونه طاقت فرسا باشه؟ یا شاید ما هنوز بلد نیستیم کلید درست رو پیدا کنیم؟ و مهمتر از همه، آیا راهی هست که بدون درد و بدون حادثه این درها رو باز کنیم و به اون دنیای پنهان دسترسی پیدا کنیم؟ این راز همچنان باز میمونه و هر داستان تازه فقط لایه دیگه ای از این معما رو جلوی چشم ما میذاره. نظر شما چیه؟ آیا ممکنه در اطرافتون کسی رو دیده باشید که ناگهان مهارتی غیر منتظره پیدا کرده باشه؟ فکر میکنید پشت این پدیده چه رازی پنهانه؟